از من سوال میشه که کدوم یکی از بازارهای مالی از همه بهتر و سود بیشتری داره؟ کریپتو بهتره یا فارکس یا بیایم تو بورس، حالا چه داخلی چه خارجی؟ ببینید هیچ بازاری خوب و بد نداره. هر بازاری پتانسیل های خاص خودشو داره و معضلات و مشکلات خاص خودشو داره. شما باید اینا رو بیای شناسایی کنی، ببینید کدوم یکی از این بازارها به روحیه معامله‌گری شما میخوره. ماهیت بازاری مثل کریپتو ماهیت سهامیه، مثل بازارهای بورس میمونه، مثل خرید و فروش سهام میمونه و شما باید با دیدگاه‌های بلند مدت‌تر تو این بازارها وارد بشین، یعنی حداقل 1 ماه به بالا حداقل. و با این دیدگاه بیاین توی بازار و شروع کنین به خرید و فروش بیت کوین مثل سهام که خرید و فروش میکنین و حتما هم با کوین های اصلی باید کار کنین مثل بیت کوین یا نهایت اتریوم و یا نهایت تاپ 10 های بازار. بازار فارکس ماهیتش قراردادی هست، بازار CFD بهش میگن. اینجور بازارها شرایطشون به این صورت هستش که شما نمیتونی معاملات طولانی مدت و باز نگه داری. اگر یه سری از جفت ارزها رو تو فارکس هم نمودارش رو نگاه کنین توی تایم فریم های روزانه میبینید که توی بلند مدت مثلا توی بازه 1 ساله یا 2 ساله اینها همش دارن توی یک رنجی نوسان میکنن. پس دامن نوسانیشون کمه و باید بازارهایی که این ماهیت رو دارن و قراردادی هستن تو تایم فریم های پایین تر معامله کنین، یعنی 4 ساعته به پایین. الزاماتی که برای تایم فریم پایین هست اینه که شما باید دائم پشت سیستم باشیم و وقت بیشتری رو برای رصد کردن نمودار، برای مدیریت معامله و مدیریت ریسکتون باید بزنیم و هرچه تایم فریم میاد پایین‌تر تعداد معاملات هم میره بالاتر. اینو در نظر بگیرید، هرچه تعداد معاملات شما بالاتر بره استرس های وارد شده به شما بیشتر میشه. یعنی مثلا شما اگه بخواید حتی اسکالپر بشین با استرس های خیلی زیادی روبرو هستین. پس حتما باید کاملا با ذهنی آماده و متمرکز توی این بازارها باشین و اینکه در کل در نظر بگیرید ببینید که کدوم یکی از این بازارها به روحیات خودتون میخوره. البته که بازاری مثل کریپتو هم معضلات خاص خودشو داره، دامن نوسانات زیادی داره و درادان‌های سنگینی ممکنه به سرمایه شما بخوره. پس باید تحمل ریسک پذیریتون توی این بازار بالا باشه. حالا اگه بخواید توی بازارهای سهامی مثل بورس، یعنی خود سهام، خرید و فروش سهام کنید مثل بورس حالا چه ایران چه آمریکا، این بازارها هم تقریبا شبیه کریپتو هستن ولی چون قدیمی ترن و معمولا سرمایه گذارهای قدیمی تر و با رفتارهای منطقی تری توشون هستن، یه خود پیش بینی پذیریشون از بازاری مثل کریپتو بهتره. حاشیه سودهاشون ولی کمتره. از لحاظ تایم فریمی هم همینطور تو تایم فریم های بالاتر باید کار کنین، یعنی به دیدگاه های چند ماهه یا حتی بعضی سهام ها چند ساله باید سرمایه گذاری رو کار بکنید روشون. و در کنار داشتن علم تکنیکال و سوار بودن رو داده های پرایس اکشنی، شما باید تحلیل های بنیادی رو هم بلد باشین، هم توی بازارهای بورس مثل بورس ایران و حالا سایر کشورها و همینطور تو بازار کریپتو هم تحلیل بنیادی های خاص خودشو داره که توی کریپتو بیشتر باید رجوع کنید به داده های بخش آنچین و توی بازارهای بورسی بیشتر باید سعی کنید که صورت مالی شرکت ها رو بررسی کنین